همونطور که پیشتر خدمت شما عرض کرده بودیم، جنبش مهسا امینی یک جنبشی بودش که عملا توسط جمهوری اسلامی و گلوبالیست ها رقم خوردش و هدفش از بین بردن براندازی و دور کردن سایه تغییر نظام از جمهوری اسلامی بود و دیدیم که طی یک سال گذشته ماهیت اپوزیسیون خارج از کشور رو برای قشر خاکستری و مردم ایران روشن‌تر کرد و دیدیم طی یک سال گذشته این جماعت اپوزیسیون چه اراذل و اوباشی هستند و حتی توانایی اجماع کردن برای یک هدف هم ندارند و این واقعیتی بودش که گلوبالیست‌ها با سناریوی مهسا امینی رقم زدن و اون اعتراضات و جنب و جوشی که در درون مردم ایران طی چند سال گذشته ذخیره شده بود، مهسا امینی و زن زندگی آزادی یک سناریویی بودش که سوپاپ اطمینان بود و باعث شدش که این انرژی تخلیه بشه و با اتفاقهایی که رقم خورد، صلح با عربستان، تنش‌زدایی با کشورهای عربی و این مذاکره با کشورهای غربی عملا باعث شد که جامعه ایران دچار سرخوردگی بشه و به این زودی ها دیگر به سمت براندازی حرکت نخواهد کرد مگر اینکه دیگه اتفاق خیلی خاصی بیفته. و همونطوری که قبلا طی چند سال گذشته صحبت کرده بودیم و آن زمان خیلی ها مفهوم این تحلیل رو نمیدونستن، ما بریم به سمت تغییر ماهیت، آن هم نه به خاطر منافع، به خاطر اینکه با یک مثال میتونم بهتر توضیح بدم. اواخر قاجار هم ایران به روسیه باج میداد، هم به انگلستان، ولی انقدر سیستم نظام فشل بود، انقدر مدیریت نظام فشل بود که توانایی اجرای اربابان خودشون رو هم نداشتن. برای همین دیدیم که با حمایت انگلستان رضا شاه آمد و با یک سیستمی توانست به هر صورت در ایران تغییر و تحولات ایجاد کنه که بیشتر منافعش رو برای روسیه و انگلستان بودش که حالا این رو در جای مفصل در موردش صحبت میکنیم. برای همین در حال حاضر جمهوری اسلامی با مدیریت فشل و سیستم فشل توانایی اجرای فرامین برای رسیدن به نظم نوین رو نداره و باید در داخل جمهوری اسلامیان تغییر ایجاد بشه که بتوانن اکثریت جامعه رو به خودشون همراه کنن. برای پیاده سازی این الگوریتم نیازمند اعتماد عمومی هست و اعتماد عمومی جامعه هم باید یک سری تغییر تحولاتی ببینه و به هر صورت شاید حجاب، حذف ولایت فقیه، تغییر در قانون اساسی و به هر صورت ممکنه ارتش و سپاه رو یکی کردن و یه سری چیزایی که در سال 57 از ملت ایران گرفتن دوباره بهشون بدن و بازی ادامه پیدا کنه. به هر صورت اتفاقهایی که بعد از زن زندگی آزادی رقم خورد عملا نشون دادش که گلوبالیست‌ها چه هدفی رو در منطقه و خاورمیانه و علل خصوص ایران دنبال میکنن و ماهیت اپوزیسیون خارج رو هم برای مردم ایران روشن کرد و قشر خاکستری دیگر به این راحتی ها وارد میدان نخواهد شد، چون هیچ برنامه و یک الگوریتمی برای عبور از جمهوری اسلامی وجود نداره و اکثریتی که خودشون رو در جامعه ایران به هر صورت صاحب یک شغلی، یک مقامی میدونن، تلاش میکنن این مقام رو حفظ کنن، چون از فردای پس از جمهوری اسلامی خبر ندارن. برای همین این سناریو عملا باعث شدش که براندازی برای حداقل یک دهه، مگر اینکه اتفاق خاصی بیفته، از جمهوری اسلامی دور بشه و جمهوری اسلامی تو یک فرایندی که مطلوب نظم نوینی هستش که در خاورمیانه و در جهان در حال اجرایی شدن هست تغییر مهره و ماهیت بده. و این جنگ هم که بین نیروهای داخلی نظام شکل گرفته و از افشا شدن فایل های مختلف نشان از این هستش که چگونه میتوانن خودشون رو در عرصه قدرت محکم کنن. همونطور که مطمئنا اگر توییت ها و استوری ها رو دنبال کرده باشین گفته بودم از اول این سیرک مهسا امینی یک میدانی هستش که خود گلوبالیست ها و جمهوری اسلامی پهن کردن زمانی که اعتراضات صنفی و کارگری داشت به اوج خودش نزدیک میشد. جمهوری اسلامی یک نفر رو کشت و پروپاگاندایی که در عرصه رسانه‌ای ایجاد شد باعث شدش که اون جماعتی که خواستشون خواسته به هر صورت سیاسی نبود و خواسته های مالی و اقتصادی داشتن و به هر صورت به صورت گروهی و صنفی کار میکنن و اکثر هم سنشون جوری بودش که جمهوری اسلامی نمیتوانست به صورت شدید با اونها برخورد کند، آنها کنار رفتن و اکثر جوانان ناآگاه و بیگناه وارد بازی شدن که توسط چندین لابی مختلف مورد
سوء استفاده قرار گرفتن. گلوبالیست‌ها بازی رو شروع کردن و در ادامه افراطیون یهودی در داخل ایران تلاش کردن که جمهوری اسلامی رو از هدفش دور کنن و با کشتن و دستچین کردن افرادی که در برصد همه ما دیگه این روزا میشناسیمشون تلاش کردن یک قتل‌های زنجیره‌ای رو رقم بزنن و حدود 500 تا جوان رو از جامعه ایران گرفتن و خیلی از خانواده‌ها رو داغدار کردن. این دست آخر نتیجه بود که سناریوی مهسا امینی داشت و همونطور که قبلا گفته بودیم مردم میمونن با یک کوله‌باری از تورم و مشکلاتی که هر روز بیشتر میشه. این یک مختصری بود در مورد بازی هایی که در حال شکل گرفتن هست و سوال کرده بودن که جمهوری اسلامی تغییر میکنه. شخصا تحلیلم اینه که در آینده نزدیک حداقل تا سال 2003 هیچ تغییر و تحول عمده ساختاری در جمهوری اسلامی شکل نمیگیره و تمام تغییر و تحول ها در فرایندهای آرومی هستش که طبق الگوریتم BC در داخل جمهوری اسلامی برمی‌گرده.